با عرض سلام و تقدیم ارادت حضور بینندگان ارجمند به بخش دیگری از برنامه‌های زنده امروز می‌پردازیم. امروز ششم ماه نوامبر سال 2018 است. در خدمت شما عزیزان هستیم. از جناب توفیقی یک نامه دریافت کردیم که اظهار محبت کردند و به همکاری خودشون ادامه میدن و تحقیقاتشون رو در اختیار ما میگذارند. مقایسه کردند بین شکر و کفر که جالب هست و باید نگاه بکنید و ببینید و از قرآن بیاموزید. از مسعود رستمی سپاسگزارم برای اظهار محبتشون، همینطور از سرکار خانم اشرف تهرانی، دوست قدیمی و حامی قدیمی همیشگی برنامه های ما، از ایشان هم سپاسگزارم و هم عرض سلام و اظهار ادب میکنم حضورشون. در زمانی که گذشت در آیه شماره 22، 23 و 24 به انسان در مراحل مختلف حیات اشاره میکند قرآن که انسان در زمان نیاز تعهدات خودش رو به یاد میاره، وظایف خودش رو به یاد میاره و نشان میده که انسان میفهمه که چقدر بدهکاره، به کی بدهکاره، همینها رو آدم میفهمه. ولی وقتی که در قدرت قرار میگیره بدهی های خودش رو فراموش میکنه و یا بدهی های او تبدیل به طلب های او میشه. تا وقتی که در حال ضعف بود میدانست که به این مردم چقدر بدهکاره، به این جامعه چقدر بدهکاره، ولی وقتی که به قدرت رسید فهمید که از این جامعه چقدر طلبکاره. و این تفاوت بین دو موضع مختلف رو که شخص اختیار میکنه قرآن در کمال لطافت و ظرافت در نگرش جامعه شناسی به موضوع انسان و قدرت و عدالت در این مثلث این مسائل رو مطرح میکنه و بعد امکانات رو مطرح میکنه که یک آدمی که تو کشتیه در حال لذت بردنه، آدمی که در حال غرق شدنه، آدمی که از غرق شدن نجات پیدا میکنه، آدمی که در یک زمین به سر میبره که خشک و بی آب و علف و بی محصوله، آدمی که با زمینی مواجه میشه که این زمین محصول میده، دام پروری میکنه، انسان پروری میکنه، چه میکنه. بعد انسان وقتی که در این مزایا، در این نعمت ها قرار میگیره، چطور نعمت رو تبدیل به کفر میکنه، چطور نعمت رو تبدیل به ناسپاسی میکنه، به ناشکری میکنه. یعنی نعمت هایی رو که خدا بهش داده، این نعمت ها رو از خدا دریافت میکنه و وسیله تجاوز و سرقت و ناحق کردن حق نسبت به مردم انجام. یعنی خودش قدرتی نداشته، این قدرت رو خدا به این داده، به جای اینکه سپاسگزار باشه در مقابل این نعمتی که دریافت میکنه، نعمت رو به عنوان اسلحه علیه بقیه مردم به کار میبره. تا جایی که یک مرتبه این کاخ ظلمی رو که ساخته و بالا برده یک جا به هم میریزه. چندی پیش فکر میکنم جلسه گذشته بود که من از سروران ارجمندم درخواست کردم که البته این آیه منظور نظرم نبود، ولی آیه‌ای که وقتی فساد بزرگ میشه در درون این فساد وسیله تخریبش هم بزرگ میشه، اون آیه هنوز خودم هم پیدا نکردم، شاید اون روز آقای توفیقی نبودند، حالا امروز که هستند و بیشتر حوصله دارند که بگردند. جناب توفیقی یک آیه در قرآن هست که
میگه که عظمت فساد رو وقتی میبینین نترسین، که این انقدر بزرگ شده و با قدرت شده فساد، من چجوری با این تن ضعیفم در مقابل این غول فساد میتوانم که مبارزه بکنم؟ پس تسلیم بشم. و همین تسلیم شدن ها، تسلیم شدن آقاسی و تسلیم شدن توفیقی، تسلیم شدن دیگری دیگری دیگری، خود ما باعث سوخت این فساد میشیم، آتش میدیم به این فساد، بزرگتر میشه این فساد. ترس ما از این فساد باعث قدرتمند شدن این فساد میشه. قرآن یک آیه‌ای هست که الان در نظر ندارم، من از حفظ نیستم، که این فساد که بزرگ میشه نباید موجب تعجب شما و موجب در واقع ریسپکت و احترام شما بشه، که من به این فساد احترام میذارم ولی که قدرتش خیلی زیاده، هیچ کس نمیتونه با این قدرت جهانی بجنگه. اون آیه میگوید که این فساد که انقدر بزرگ میشه و فربه میشه، تخریب این فساد، نیروی مخرب این فساد هم در درون خودشه. اون رو پیدا نکردم. این آیه تا حدودی این مطلب رو بیان میکنه، ولی نه مثل اون آیه که مورد نظر من هست. میگه نگاه میکنه میبینه که چقدر گاو درست شد، گوسفند درست شد، جنگل درست شد، کارخانه درست شد، آب آمد، ثروت آمد، محصولات کشاورزی آمد، یک امپراتوری به پا شد با همین آب باران و خاک. همینطور هم میشه، همش همین آب و خاک دیگه. و میگه در اینجا یک مرتبه حالت فرعون بهش دست میده، شروع میکنه که به ستمکاری و سرکشی، این قدرتی که از قدرت خدا پیدا کرده علیه خدا شروع میکنه به جنگیدن و بنده های خدا. اون وقت میگه فکر نمیکنه که این الان در این اوج قدرت نشسته. الان شما مجسم بکنید این آسمان خراش هایی که الان همه اینها رو ساختن دیگه، مثلا چه میدونم این شهرهای بزرگ، حالا اسم نمیاریم که بد شگون نباشه، اگر این ساختمان هایی که اینطور سر به فلک کشیده و بعضی از ساختمان هایی که افراد بیمنطق دیوانه در همین شیخ نشین های خلیج فارس ساختن، یکی نیست از اینها بپرسه آخه این ساختمان به این درازی رو ساختی که چه خاکی به سرت بکنی آخه؟ حالا به هر حال حتما یک دلیلی داره دیگه. اولین دلیلش اینه که اگر اینو نمی ساختیم، این کارخانه های این شرکت های ساختمانی آمریکا به کجا می رسیدند؟ بالاخره باید که این پروژه های بی مصرف احمقانه غرور بیجا تحریک بکن رو درست بکنند. یا رو بگذاریم، ما دیدیم که بارها زلزله نمیدونم 6 تا درجه، 7 درجه، 6 درجه اینها میاد. آیا هیچ فکر کردید خدایی که میتواند موجب بشود، یا قانون خدایی که میتواند موجب بشود زلزله 8 درجه بفرستد، زلزله 7 درجه بفرستد، 6 درجه بفرستد، میتواند که اون قانون زلزله 10 درجه هم بفرستد؟ یا فکر میکنید دیگه از 9 به بالا زور خدا نمیره؟ اگر فکر میکنید که 10 درجه هم میفرستد و میتواند که بفرستد، هر چه ساختمان آسمان خراش در منطقه زلزله قرار بگیرد همه اینها با خاک یکسان میشه. ولی آیا تصور میکنند؟ آیا اون اقتصادی رو در نظر میگیرند که در یک دو تا سه تا از این شهرهای بزرگ همه پلها خراب بشه، همین ساختمان هم پایین؟ بشر به اونجاها فکر نمیکنه. اگرم شد میگه درستش میکنه. اگر در جامعه ظلم تا اونجایی پیش رفت که اون شرایطی پیش آمد که در دیگ رو برداشتن ببینن که این دیگ درش که برداشته شه چه میشه، چندین سال پیش در لس آنجلس مردم زنده زنده هم رو میخوردند، به کارگر هم رحم نمیکردند، به ثروتمند هم رحم نمیکردند. یادم هست که یک اتومبیلی که گلدانهای ساختمان رو مثل اینکه حمل میکرد، یک اتومبیل تریلی که 18 چرخی، مردم خشمگین این اتومبیل رو که این ماشین اتومبیل کرد 18 چرخ سنگین رو که تو خیابون در حال حرکت بود سر یک چهارراهی مردم متوقفش کردن، یک تریلی رو، فیلمش هست، انقدر ریختن دور این ماشین که این ماشین قدرت حرکت نداشت ایستاد.
بدون هیچ علتی رانندش رو پایین کشیدن، انقدر زدن با سنگ و سماخ تو سرش که نمیدونم مرد زنده بود چه مرگ شد. ماشین هم وسط چهارراه بود. اگر یک مرتبه دیگه در این دیگ خشم مردم برداشته بشه چه میشه؟ اگر این ساختمان ها فرو بریزه چی میشه؟ تمام این اندیشه ها اگر در ذهن این آدم هایی که اون بالا نشستن هیچ چیز گوششون کر شده سمون بکمون آمیان فهم لایم شما اونا رسیدن، همین اینها هستن. قرآن اینها رو در طبقات مختلف آزمایش میکنه و به شما به من گزارش میده و میگه چنان این ساختمان ها رو، چنان این تجملات رو، چنان این تأسیسات رو، چنان این تمدن ها رو پایین میریزم و با خاک یکسان میکنم که تو گویی دیروزی وجود نداشته، همین الان به وجود آمده. این گونه نشانه های خود را، این گونه آیات خود را برای مردمی که تعقل می کنند. این آیه مال کسانی است که عقل دارند و عقل رو به کار می برند و از تعقل و تعلم، از تعقل و از تعلم، از علم فرا گرفتن و فکر کردن و اندیشه کردن نسبت به اون چه که فرا گرفتند می آموزند که چگونه زندگی کنند. و اگر عقل نداشته باشند یا از عقل استفاده نکنند و علم نیاموزند، اون وقت محکوم به هلاکت و از بین رفتن هستند. در آیه شماره 25 آیه 24 رو باید بخونیم. اینما تنها مثل، این در واقع فقط یک مثل حیات دنیاست، الدنیا که در مثل حیات دنیا مثل کما این آسمانیست که انزلناه که از آن ما میفرستیم پایین، مینا از اون آسمان السمائی در واقع باران پایین میفرستیم که فختلط با خاک بیامیزد، بیهی با آن نبات و نبات و بوته و گیاه بروید، الارضی در زمین، مما از آن چیز، یأکلو مصرف کند، بخورد الناس بشر، والانعام و چارپایان، حتی تا اینکه اذا وقتی اخذتی میگیرد، به دست می آورد الارض زمین را، زخرفها زیبایی ها در بر می گیرد زمین رو، زینت ها و زیبایی ها، و زینت و چیزهایی که او رو اضافات و زیبا کننده ها، چیزهایی که باعث زیبایی و آرایش زمین می شود، و ظن و چنین می اندیشد، اهلها اهل زمین، انهم که ایشان، قادرون دارای قدرت هستند، علیها بر آن، یعنی اینها همه ناشی از قدرت اونهاست، اتاها می آید بر آنها، بر او، بر زمین، امرنا امر ما، لیلا شبی، او یا نها
نهارا روزی فجعلناها و ما قرار می دهیم آن را حصیدا به صورت یک پاک کننده و در واقع بر باد دهنده و از جا بیرون آورنده کأن مثل این که لم نبوده دون چیزی قبل از آن بالامس روز گذشته کذالک چنین نفصل تفصیل می کند تشریح می کند و به جزئیات بیان می کند الآیات آیات و نشانه ها لقوم برای مردمانی که یتفکرون به تفکر می پردازند و در موضوعات تفکر می کنند. ذهنیت ما چند مورد رو با هم انجام میده. ما هم تخیل میکنیم، هم تجسم میکنیم، هم تصور میکنیم، هم تفکر میکنیم و هم تعقل میکنیم. مجموعه اینها ذهنیت ما رو میسازه. ما یک وقتی به یک چیزی فکر میکنیم، فکر به معنای خیال عرض میکنم البته، که فقط به یاد میآوریم. تخیل یعنی تذکار، یعنی یادآوری. یه چیزای خیال میکنیم راجع به یک موضوعی. به محض اینکه خیال میکنیم، تخیل ما با تصور ما همراهه، با تجسم ما همراهه. ما تا راجع به چیزی خیال میکنیم انسجام میبخشیم به اون. باید مادیت پیدا بکنه، باید جسمیت پیدا بکنه. ما تا چیزی جسم نداشته باشه نمیتونیم که بودنش رو به ذهنمون بگیم قبول بکنه. و هر چیزی که بخواد ذهنیت ما او رو به صورت انسجام در بیاره، باید تصویرش رو بکشه. یعنی انسجام بدون تصویر انجام نمیشه. این از که مراحل تخیل انسان با انسجام سر و کار داره، با تجسم سر و کار داره و تجسم با تصور سر و کار داره. وقتی که خیال ما یک چیزی رو جسمیت بخشید و عکسش رو کشید، مرحله بعدی شروع میشه که مرحله تفکر شروع میشه، فکر شروع میشه. فکر یک پدیده ای رو که به وجود آمده با تخیل و تصور و تجسم تحویل میده به عقل و میگه آقای عقل یا خانم عقل، ببین که تخیل با تجسم و تصور چی ساخته، تصویر چه چیزی رو کشیده، شما نگاه بکن گزارش بده. اون وقت عقل نگاه میکنه، میبینه که یک اسبی ساخته خیال، تصویرش هم کشیده، جسمیت هم بهش داده که دوتا پر داره. عقل به فکر میگوید به خیال بگو که این زائیده کارخانه توست، این در عالم خارج چنین چیزی وجود نداره. این رابطه، خیلی خلاصه میخوام عرض بکنم، رابطه تخیل، تجسم، تصویر و تصور، تفکر و تعقل است. اون وقتی که ما تفکر می کنیم، این عوامل رو پشت، سه تا عامل رو پشت هم بررسی کردیم، گزارش میدیم به عقل. عقل نگاه میکنه به این پرونده و نظر میده که این زایده ذهن توه یا در عالم خارج هم وجود داره، آیا فقط در اندیشه تو میگذرد یا خارج از اندیشه تو در جهان هم چنین چیزی میگذرد. یعنی در واقع حقیقت و واقعیت چیزها رو عقل انسان با ترازوهایی که در اختیار داره اندازه گیری میکنه. در این آیه قرآن، آیه 24، میگوید این نشانه ها رو، این آیات رو، این رهنمودها رو، این راهنماها رو، این چراغها رو
ما نشان می دهیم به کسانی که تفکر می کنند، یعنی به عقلشون گزارش می دن که این چیزها رو جناب عقل شما بررسی بکنین، تجزیه تحلیل بکنین، به من فکر پاسخ بدید. اون وقت اون فکر که در واقع در شما حالت واقعی پیدا میکنه، یعنی باور میکنید با اون چه تفکر کرده اید، یا رد میکنید اون چرا که تفکر وارث شده است از تخیل. در آیه شماره 25 میگوید که و خدا شما را به سرای سلامت میخواند و مرگ و هر که را بخواهد به راه راست هدایت میکند. اگر خدا شما رو میخواند، اگر شما به وسیله خدا خوانده بشوید، خدا شما رو دعوت بکند، خدا همیشه شما رو به راه سلامت دعوت میکند، اگر دعوت بکند. اما اگر کاری کردید که لیاقت دعوت شدن نداشتید، خب دعوت هم نمیشه، تمام میشه. اما اگر خدا شما رو دعوت بکند، خدا هیچ وقتی به راه خلاف کسی رو دعوت نمیکند، یا دعوت میکند یا نمیکند. اگه دعوت نکرد، همون دعوت نکردن راه خطا و اشتباه میره آدم، یعنی شیطان داره دعوت میکنه آدم رو وقتی خدا دعوت نمیکنه. ولی وقتی که خدا انسان رو دعوت میکنه، خدا انسان رو به دارالسلام دعوت میکنه، به جایی که خانه صلح هست، خانه سلامت هست، خانه آرامش هست، خانه رستگاری و فلاحت هست. و خدا هدایت میکند هر که را که قانون خدا شامل شود، که مشی خدا بر آن تعلق گیرد، به راه راست، به صراط مستقیم. خدا کسی را هدایت میکند که مشمول قانون هدایت بشود. یعنی هدایت یک امر اختیاری است و تو گزینش میکنی، تو صراط مستقیم رو انتخاب میکنی و تو کسی هستی که در صراط مستقیم قدم برمیداری، اولا شناسایی میکنی و بعد در اونجا سلوک میکنی و همه اینها بستگی به اعمال ارادی تو داره که تو از اعمال ارادی خودت چطور استفاده میکنیم. در آیه شماره 26 برای کسانی که کار نیکو کردند، نیکویی و یا بهشت و زیاده بر آن است، چهرهایشان را غباری و ذلتی نمی پوشاند، اینان اهل بهشتند و در آن دائم خواهند بود. عمل نیکو و کار حسن صرفا معنی کار خوب نمی دهد. کسی که کار نیکو انجام می دهد، کسی که کار حسن انجام می دهد، حسن دریافت می کند. آیه شماره 25 رو باید بخوانیم، عذر بخوام. در آیه 25 می گوید که الله دعوت می کند به سوی داری خانه السلامی، خانه صلح و سلم و سلامت و تسلیم و آرامش، و یهدی و هدایت می کند من هر آن را یشاء مشیت او شامل شود، الى به سوی صراط شاهراه مستقیم و مطمئن و مقاوم و آشکار. در آیه 26
میگوید که للذین، کسانی که احسنوا، اعمال محسن، اعمال حسن، اعمال حسنه، اعمال نیکو انجام میدهند. الحسن، برای کسانی که اعمال محسن انجام میدن بهترین هاست، برای کسانی که اعمال بهتر انجام میدهند بهترین ها از آن ایشان است. و زیادتون، و افسون بر آن، یعنی بی نهایت. چون حسن یک امری است که خوبی و نیکی نهایت نداره. میگوید کسانی که حسن انجام میدهند، کسانی که عمل حسن انجام میدهند، پاداش حسن دریافت میکنند و افسون بر حسن، زیاده از حسن، زیادتر از حسن دریافت میکنند. ولا یرهق، و ایشان کسانی که محسن هستند و حسن دریافت میکنند. ملاحظه بکنید وقتی که شما محسن هستید احسان میکنید دیگه، یعنی به دیگران حسن میدهید. خدا میگوید من هم به تو حسن میدهم، تو به دیگران نیکویی میدهی، به دیگران نیکویی میکنی، من به تو نیکویی میکنم و افسون بر نیکویی هم در مورد تو روا می‌دارم. و تو، یعنی تو به عنوان نیکوکار، نمی‌پوشانی وجوههم، صورتت رو، اونها، اون افرادی که محسن هستند، اونها صورت خود را نمی‌پوشانند، قطرون، از گرد و غبار، ولا، و نمی‌پوشانند یا تحمل نمی کنند ذلت و حقارت و بدبختی رو. یعنی اونها نه بی‌آبرو هستند، نه رسوا هستند، نه حقیر هستند، نه شرمنده و نه خجالت زده. اونها لازم نیست که دستشون رو بیارند و روی صورت رو بگیرند، جلوی صورت رو بگیرند که شناخته نشن از شرمندگی و خجالت. مثل سرو می ایستند و بر فراز می ایستند و شادان و در بهشت در واقع می ایستند، اون چنان می ایستند به جای اینکه شرمنده بشوند و صورت خود رو پنهان بکنند و حالت تحقیر و خاری و ذلت داشته باشند، با عظمت و شادابی و ایستادگی و نه با تحقیر و بدبختی می ایستند. ایشان اولائیکا اصحاب، ایشان یاران و همنشینان، الجنتی، جنات و بهشتها هستند، هم در آن بهشتها، فیها، که ایشان در آن بهشتها، خالی، سرنشینان خواهند بود، ایشان سرنشین اون بهشت ها خواهند بود و ایشان اصحاب جنات هستند، ایشان صحابه یا همنشینان بهشت ها هستند. یعنی بهشت چیزی نیست که لزوما شما در بهشت وارد بشید، بهشت چیزی است که شما می توانید که با بهشت باشید، نه تنها در بهشت باشید که با بهشت باشید، که اینها تفاوت بسیار میکند. که انسان اگر در بهشت باشد در واقع با بهشت احاطه شده، محاط هست در محیط بهشت، خیلی هم خوبه البته اون. اما وقتی انسان با بهشت میشه، بهشت بخشی از انسان میشه، یعنی انسان در واقع بهشتی است که اون بهشت به این بهشت متصل شده، هم نشین بهشت میشه، سرنشین بهشت نیست، هم نشین بهشت است. که هر طوری که شما بیشتر از اون استفاده میکنید همون برای شما مفید است.
در آیه شماره 27 از سوره دهم اشاره می کند و کسانی که مرتکب بدی ها شده اند بدانند که جزای هر بدی مانند آن می باشد و خاری آنها رو فرو می گیرد. در آیه قبلی گفت که کسانی که حسن دارند و عمل محسن انجام می دهند دریافت محسن می کنند، کسانی که کار نیکو می کنند نیکویی دریافت می کنند و زیاده بر نیکویی هم دریافت می کنند و چهره های اونها رو غبار ذلت و حقارت نپوشانده و سر پیدا پایین نمی کنند که خار باشند و پنهان باشند و خجالت زده باشند. و کسانی که در این حال بدی می کنند، کسانی که بدکار هستند، باید بدانند که جزای هر بدی مانند همون بدی است و خاری و حقارت اونها رو فرو میگیره، ذلت اونها رو فرو میگیره. در مقابل خدا هیچ حمایتگری برای ایشان نیست، گویی چهره هایشان با پاره از شب تار پوشیده و سیاه شده است. آنان همدم آتشند که در آن جاودانه یا همیشگی یا دائم خواهند. در آیه شماره 27 والذین و کسانی که کسبوا در اثر عمل اختیاری اکتساب می کنند السیئات زشتی ها و بدی ها و گناهان رو جزاء پاداش و دستمزدی که اکتساب می کنند برای سیئتین گناهان و اعمال ناشایسته ایشان بیمثلیها مانند همان است. اون چرا که به عنوان جزا دریافت میکنند معادل همون گناهانی است، به همون بدی گناهانی است که مرتکب شدند. و ترهقهم و ایشان میپوشانند و پوشانده می شود صورت آنها ذلتون با ذلت و حقارت و خاری ما لهم نیست برای ایشان مینا از جانب الله الله من هیچ گونه عاصمین هیچ گونه مدافعی در واقع و هیچ گونه عاصمین هیچ گونه حمایتی و هیچ گونه رفع گناهی در واقع و هیچ گونه تبرئه‌ای برای ایشان وجود ندارد. کأن نما مثل این که اگر اغشیت پنهان پوشیده شده باشد صورت ایشان وجوههم قطعا با قطعه هایی با تکه هایی مینا از اللیلی تاریکی شب مظلمن که تاریکی روی صورت آنها پاره پاره تاریکی روی صورت آنها قرار بگیرد. ایشان اصحاب سرنشینان و همنشینان جهنم هستند که در آن ایشان مقیم خواهند بود. در این آیه قرآن اشاره می کند به بهشت و جهنم در مقابل هم. کسانی که نیکویی می کنند بیش از نیکویی دریافت می کنند و در واقع بیش از نیکویی دریافت کردن، اینها همنشین و سرنشین بهشت هستند. و کسانی که اعمال شیطانی و اعمال تجاوز و ستم و گناه و جرم مرتکب می شوند
دستمزد اینها هم مطابق همون جرمی است که مرتکب میشوند به همون مقدار هست. و اینها در مثل مثل این است که صورت خود رو از معرفی شدن، از نشان داده شدن میپوشانند که ناشناس باقی بمانند، از خفت و از خاری و از حقارت و از بدبختی که خودشون رو پنهان میکنند. و در مقابل اینها کسانی که اونها بهشتی بودند، اینها هم کسانی هستند که در اثر گناهانی که میکنند صورتهای خودشون رو پنهان میکنند و برای اینها هیچ نوع حمایتی وجود نداره. اونهایی که کار نیکو میکنند صورت اونها از هر نوع غبار غم و غبار خفت و ذلت و حقارت پاک است و متجلی هستند و تلعلع دارند و تابش میکنند، این روشن هستند. به بیان دیگر اینهایی که گناه و جنایت و جرم میکنند کسانی هستند که صورتهای اینها پوشانده شده با قطعات سیاه از شب. کاملا بیان ادبی و متشابه است که به صورت اینهایی که نگاه میکنید ببینید لخته لخته روی صورت اینها، قطعه قطعه روی صورت اینها سیاهی چسبیده، سیاهی که ناشی از سیاهی گمراهی شب باشه. اینها هم سرنشین جهنم هستند، هم همنشین جهنم هستند، هم در کنار جهنم هستند، هم در درون جهنم هستند به خاطر اعمالی که دریافت کردند. و این جهنم از نظر بدی مثل همون بدی است که ایجاد کردند، این جهنم همون جهنمی است که خود اونها ایجاد کردند و اون بهشت قبلی هم همون بهشتی است که بهشتی خودش ایجاد میکنه. خدا نه بهشت ایجاد میکنه نه جهنم. در آیه شماره 28 و یاد کن روزی را که همه آنان را گرد می آوریم، آنگاه به کسانی که شرک ورزیدند می گوییم شما و شریکانتان بر جای خود باشید، از میان آنها جدایی می افکنیم و شریکان آنها می گویند در حقیقت شما ما را نمی پرستید. ملاحظه بکنید روزی که همه اونها گرد میان، آنگاه به کسانی که شرک ورزیدند میگوییم شما و شریکانتان، کسانی که شرک ورزیدند و کسانی رو که شریک قرار دادید، شما بر جای خود باشید، پس میان آنها جدایی می افکنیم و شریکان آنها می گویند در حقیقت شما ما را نمی پرستید. به این نکته بسیار بسیار مهم و دشوار توجه کنید. روزی که همه شما را حشر می کنیم، حالا یوم رو به معنای روز من هم مثل همیشه مثل همه روز معنی می کنم، ولی یوم واقعا روز معنی نمیده، شرایط معنی میده، مرتبه، ایام، دوران، نحوه، چگونگی، دور، اینها معنی میده، بالاخره یک موضعی رو نشان میده که در اون موضع، در اون جایگاه، نه حتما روز در مقابل شب، در اون زمان یا در اون حالت یا در اون موقعیت یا در اون عهد و قراری که دارم با شما یا در اون قیامت یا در اون رستاخیز، شما رو تحشیر میکنم، موجب حشر شما میشوم. نشر پخش کردن، پراکندن، حشر جمع آوری کردن و به هم آمیختن. و اون دوره‌ای که، اون زمانی که، اون حالتی که نحشرهم، حشر می کنیم شما را، جمیعاً همه شماها رو، و یوم نحشرهم، و روزی که حشر می کنیم و گرد می آوریم شما را،
جمیعا، همه با هم، همه شما رو با هم جمع می آوریم. ثم، سپس، نقولو، می گوییم، نقولو لذینا، سپس می گوییم للذین، به کسانی که اشراکو، مشارکت دادن یا تشریک کردند و شریک دانستند شرکایی رو با الله، مکانکم، بمانید در اینجا، یعنی دور نشن از هم، روبرو بشن با هم. یعنی اگر شما گاو می پرستید، اگر شما شیطان می پرستید، اگر شما یک آدم دیگه ای رو می پرستید، اگر یک پیامبری رو می پرستید که اون پیامبر از طرف سنگ و گاو و شتر و مرغ نمایندگی داره و پیامبری داره، شما و پیامبران کفر که نمایندگان خدایان معبود شما هستند، همه شما رو جمیعاً یک جا جمع میکنیم، در مقابل هم قرار میدیم، شما پیامبرانتون و خدایانتون رو، همونهایی رو که شریک قرار میدادید با الله، اونها رو همه جمع میکنیم و میگوییم که مکانکم، بمانید در اینجا. در اینجا مکان کنید، اینجا مکان شماست، باقی بمانید در اینجا. انتم، همه شما، و شرکاؤکم، و شریکانتان، هم شما بمانید، هم کسانی که شریک می دانستید اونها، همه با هم بمانید در اینجا. فزیلنا، سپس ما وقتی که همه شما رو جمع کردید، هم دیگر دیدن، شطور شما رو دید، پیامبر شطور هم شما رو دید، شما رو هم اونها رو دیدید، اون وقت بعد شما رو از هم جدا میکنید. الان هم شطور شما رو میشناسه، هم شما شطور رو میشناسید، شطور خدا بوده دیگه، پیامبر هم اونجا هست. اول شما رو روبرو میکنیم همه، که بعد نگید ما نمیشناختیم و نمیفهمیدیم و اشتباه شده. همه چیز که مورد تایید قرار گرفت و کاملا مسجل شد که چه بودید، چه میکردید و عقیده شما چه بود، ادعای شما چه بود، اون وقت شما رو جدا میکنیم. اون وقت فزیلنا، سپس ما جدا میکنیم بینهم، بین شما رو. و قال، و خواهند گفت، شرکاؤهم، کسانی که با خدا شریک قرار میدادید، ما کنتم، ما نبودیم، ایانا، که اونها میگویند که ما، ما کنتم، نبودیم کسانی که ایانا شما عبادت می کردید، ما را. در آیه 28 شما ما را عبادت نمی کردید، یعنی اونها به شما مشرکین می گویند که واقعا شما ما را عبادت نمی کردید، شما این پیامبرانتون رو عبادت میکردید، شما دروغهای خودتون رو عبادت میکردید. این آیه شاید اگر که فرصت باشد و حوصله باشد و قدرت باشد، ساعتها درباره فلسفه عظیم این آیه سخن باید گفت. یک لحظه اجازه میخوام از حضور شما که در
در درباره این آیه 24 آقای توفیقی می نویسن جالب توجه است که پس از این آیه، آیه 24 که از رویش و حیات کره خاکی ما به واسطه نزول باران بحث و گفتگو می کند، در آیه بعد با حرف عطف واو اعلام می دارد که خدا به سوی دارالسلام و سرمنزل سلامت دعوت می کند و هر که بخواهد هدایت شود او را به صراط مستقیم که در آیه های 150 و 153 سوره انعام گفته است به اونجا هدایت می کند. و بقیه توضیحاتی که دادند که بسیار آموزنده و بسیار ارزنده است و سپاسگزاری می کنم. در این آیه، آیه 28، به یک موضوع فوق العاده مشکل و حیاتی اشاره میکنه. همینطور که در سخنان گذشته خدمت شما عرض کردم، یک مثلثی در نظر بگیرید شما که در یک زاویه این مثلث معبود قرار داره، در یک زاویه این مثلث عابد قرار داره و در یک زاویه این مثلث پیامبر قرار داره یا واسطه قرار داره یا نبی قرار داره. در اون گوشه از مثلث که خدا قرار داره یا معبود قرار داره یا کسی که مورد پرستش قرار میگیره قرار داره، سنگه اون زاویه مثلث، یا موشه یا گربه است یا گاوه یا یکی از مظاهر طبیعت، فرض بکنید که در اونجا سنگ هست، معمولا سنگ رو میپرستیدن دیگه. یک آدم هست که عابد من هستم، یک سنگی هست که معبود من اون سنگ رو میپرستم، ولی رابطه من با سنگ، رابطه من از طریق پیامبری است که نماینده اون سنگه. ما سه نفر در روز حشر گرد هم جمع میشیم. اول دفعه خدا ما رو یک جا قرار میده، من و پیامبر و اون سنگ، این سنگ و پیامبر یکی هستن در این نوشته قرآن، در این آیه قرآن. ولی اگر تجزیهش کنید، هر بتی با یک بتبانی جلو میاد. بت بی صاحب که وجود نداره که همینطوری بت خودش بیاد اونجا، که بت صاحب داره، نماینده داره، خدمتگزار داره، پیامبر داره. اینا با هم هستن، با هم معبود رو تشکیل میدن. خود سنگ که نمیتونه به تنهایی معبود باشه، حرف نمیزنه سنگ که، با هیچ کی حرف نزده تا به حال سنگ. وقت ما سه نفر جمع میشیم در روز حشر، اول دفعه خدا ما رو معرفی میکنیم که این آقای آقاسی، این آقای سنگ، این هم آقای پیامبر. دست میدیم، آشنا میشیم، خب روز حشر دیگه همه با هم جمع میشیم. خدا میگه که به من، میگه این سنگ رو دیدی یا این موش رو که میپرستیدی یا این شتر رو میپرستیدی، الاغ رو میپرستیدی، این الاغ رو دیدی؟ میگم بله. به الاغ میگه که این آقاسی رو دیدی؟ میگه بله. به پیامبر میگه شما این الاغ رو دیدین، آقاسی رو دیدین؟ همه ما با هم آشنا میشیم. بعد ما رو جدا میکنه از هم. اون وقت از اون سنگ میپرسه که چه میگذرد. اون سنگ میگوید که آقای آقاسی، شما هرگز منو نمیپرستیدید. توجه بکنید، سنگ در حشر به من میگوید که آقای آقاسی، شما در هیچ زمانی منو نمیپرستیدید، من هیچ وقت معبود شما نبودم. میگم چرا دروغ میگی سنگ دروغگو؟ من 50 سال بت پرست بودم، من 50 سال تو رو به عنوان خدا قبول داشتم، 50 سال به تو نماز میخواندم، 50 سال پیشانی رو خاک آستانه تو میگذاشتم، چرا میگی خدا نبودی؟ پس چی بودی تو؟ میگه تو یک بار هم با من حرف نزدی. آقای آقاسی، کی تو با من حرف زدی؟ من اون سنگم، من اون معبودی هم هستم که تو 50 سال تصور میکردی که
عابد من هستی. یک بار من با تو حرف نزدم، یک بار هم تو با من حرف نزدی. من نمیشنوم، من سنگم. اونجا اون وقت سنگ صدا میکنه، میگه تو این آقا رو میپرستیدی، این آقای شنگول رو میپرستیدی، این پیامبر رو میپرستیدی، این پیامبر بوده که به تو گفته من معبود تو هستم. در واقع خود این پیامبر معبود تو بوده که با این در واقع خیانت و بیشرمی بساط شرک رو ایجاد کرده. موضوع بسیار مهمی که در اینجا مطرح است که شرک در واقعیت بیان وجود خارجی نداره، یعنی هیچ یک از عوامل هستی معبود نیستند و هیچ کدام اینها مجرم و مقصر نیستند. هیچ کدام، نه اون گاو، نه اون سنگ، نه اون ابر، نه اون باران، نه اون سایر، هیچ کدام. همه بت‌پرستان دنیا، همه بت‌پرستان دنیا در طول تاریخ زندگی بشر بت‌پرست نبودند. اهمیت این آیه 28 در این است که هیچ بت‌پرستی در جهان وجود نداشته. در عالم واقعیت همه بت‌پرستان جهان در طول تاریخ زندگی بشر انسان پرست بودند، تصور می کردند که بت پرست هستند. این آیه به این موضوع مهم اشاره می کند. بت پرستی وجود خارجی نداره. هیچ کس عملا بت پرست نبوده و هیچ بتی عملا وجود نداشته، بلکه تنها بتی که وجود داشته بت بشری بوده. یعنی انسان‌ها تبدیل به بت می‌شدند و به دروغ انسان‌ها پشت سنگ‌ها و پشت حیوانات و پشت عجایب دیگر پنهان می‌شدند و از زبان سنگ‌ها سخن می‌گفتند. در واقع این آیه قرآن کانسپت کلی و تاریخی شرک و بت‌پرستی و خدا رو با موجودات دیگه در مشارکت قرار دادن و یک جا واژگون میکنه و منقلب میکنه این فکر رو که اصلا چنین چیزی وجود خارجی نداره. همه اینها در تصور توست. یعنی شرک وجود خارجی نداره. واقعیت شرک در مورد جمادات، در مورد اجسام، بلکه یک شرک وجود داره و اون این است که یک آدم آدم دیگه ای رو میپرسته و تصور میکنه که این آدم نماینده یک معبود سومی است. دقایق کوتاه دیگری به تنفس میپردازیم، باز میکردیم، با شما خواهیم بود.